سلام دوستان، توی این نمابا میخوایم با همدیگه توزیع دبیان رو نصب و بررسی بکنیم. این توزیع خودش مبنای خیلی از توزیع‌های لینوکسی دیگه است و همینطور که میبینید خیلی از معماری ها رو هم پشتیبانی میکنه که x86-64 هم جزوش هست و همچنین تقریبا تمام میزه کارهای لینوکسی رو هم پشتیبانی میکنه. حالا بیایید این توزیع فوق‌العاده رو نصب و بررسی بکنیم. خب من اینجا مثل همیشه ماشین مجازی میسازم. به این صورت از اینجا میام ایزوش رو که از پیش دانلود کردم انتخاب میکنم و توی این بخش هم روی همین دبیان 64 بیت میذارم بمونه و اینجا هم اسمش رو مینویسیم و یه فضای 20 گیگی بهش اختصاص میدیم. حالا اینجا میایم و یه مقدار رم بیشتر و هسته های پردازنده بیشتر هم بهش اختصاص میدیم. خیلی خوب، الان ماشین مجازی ما ساخته شده. روشنش میکنیم و تمام صفحهش هم میکنیم. خب اینجا چند تا گزینه داره که ما همین گزینه اول که گرافیکال اینستال هست رو انتخاب میکنیم. خب نصب کننده گرافیکیش برامون میاد بالا. اینجا ما ایران رو اگه بتونیم انتخاب بکنیم که نداره، اینجا آدر رو میزنیم و از این بخش آسیا رو انتخاب میکنیم و حالا میتونیم ایران رو انتخاب بکنیم. اینجا کنتینیو رو میزنیم، بازم کنتینیو، باز هم کنتینیو. اینجا هم نیازی نیست ما چیزی بنویسیم، کنتینیو رو میزنیم. حالا اینجا گذرواژه خودمون رو وارد میکنیم که من مثل همیشه یه گذرواژه ساده میزنم و باز هم کنتینیو رو میزنیم. حالا اینجا نام کامل میخواد، من صرفا مینویسم یوزر و همین یوزر رو دوباره واسه نام کاربری هم تکرار میکنیم. حالا من باز هم همون گذرواژه ساده خودم رو اینجا وارد میکنم. خب اینجا هم کنتینیو رو میزنیم، بازم کنتینیو و باز هم کنتینیو رو میزنیم و اینجا هم همه چی درسته، کنتینیو رو میزنیم. اینجا هم این رو از روی نو میذاریم روی یس و کنتینیو رو میزنیم. خب اینجا اینو میذاریم ترجیحاً روی همین نو بمونه و کنتینیو رو میزنیم. خب اینجا هم اگه ایران رو داشته باشه که فکر میکنم نداره، البته ما میتونیم انتخابش بکنیم، ولی خب متاسفانه گویا نداره. واسه همین ما میذاریم روی این گزینه Enter Information Manually بمونه و کنتینیو رو میزنیم. خب الان اینو میذاریم روی کارساز پیشورزش بمونه که کارساز جهانی هم هستش و کنتینیو رو میزنیم. این بخش هم خالی میذاریم و کنتینیو رو میزنیم. خب اینجا هم خیلی فرق نمیکنه، ترجیحاً ما یس رو میزنیم و کنتینیو رو میزنیم. خب اینجا ما میتونیم میزه کار مد نظر خودمون رو انتخاب بکنیم. از اونجایی که ما قرار میزه کار گنوم رو توی اوبونتو که در آینده نصبش میکنیم داشته باشیم، گنوم رو انتخاب نمیکنیم. XFCE رو هم انتخاب نمیکنیم به خاطر اینکه قبلا توی MX Linux نصبش کردیم. KDE پلاسما رو هم قبلا توی کچی او اس داشتیم و سینمن رو هم قبلا توی لینکس میت داشتیم. واسه همین ما میت رو ترجیحاً انتخاب میکنیم و کنتینیو رو میزنیم. خب اینجا من فکر نمی کنم که نیازی به نصب گراب داشته باشیم، ولی خب نصبش ضرری هم نداره و واسه همین میذاریم روی همین یس بمونه اینو و کنتینیو رو میزنیم. خب از اینجا هم اینو انتخاب میکنیم و کنتینیو رو میزنیم.
خب حالا توی این مرحله قبل از اینکه کنتینیو رو بزنیم باید بیایم توی بخش settings و از توی بخش CD/DVD اینو بذاریم روی use physical drive و اوکی رو بزنیم. حالا میتونیم اینجا کنتینیو رو بزنیم. خب حالا همینطور که میبینید دبیان نصب شده و میتونیم واردش بشیم. خب الان دبیان رو با میز کار میت که البته فکر میکنم تلفظ درستش ماته باشه داریم و اینجا من گذرواژم رو میزنم به این شکل و البته این گذرواژه اینم گذرواژه بود یا نام کاربری بود؟ فکر کنم نام کاربری بود. خب بله به این صورت میتونیم وارد توضیحمون بشیم. ما از اینجا میتونیم نرم افزارهایی که به طور پیش‌فرض داره رو ببینیم، مثلا مرورگر فایرفاکس و همچنین برنامه‌های لیبرآفیس رو ما اینجا داریم. و در کنار بخش نرم افزارها یه بخشی هم داره به نام پلیسز که میتونیم به این صورت پرونده هامون رو اینجا ببینیم و مثلا میتونم بیام توی یوزر و اینجا دسکتاپ و داکیومنتس و دانلودز و همه اینا رو اینجا داریم و همچنین یه بخش سیستم هم داریم که میتونیم تنظیمات و اینا رو از اینجا در واقع انجام بدیم. برای نمونه یه بخش هاردور داره که توش یه بخشی هست به نام دیسپلیز و اینجا من میتونم نسبت تصویر رو تغییر بدم که خودش 19:20:1080 رو تشخیص داده و نیازی به تغییر نداره. بخش‌های دیگه هم داره مثلا اپیرینس که میتونیم محیطش رو یه خورده شخصی سازی بکنیم. مثلا من میتونم اینجا این حالت رو انتخاب بکنم که به نظرم جالبه و خب حالتهای دیگه هم داریم که البته به نظر من این حالت از همش بهتر بود. حالا به هر حال میتونید حالتهای مختلف رو اینجا داشته باشید. بک‌گراند هم میتونید ویرایش بکنید و ما اگه اینا رو مینیمایز بکنیم میتونیم تغییر تصویر پس زمینه رو ببینیم به این شکل. مثلا من این تصویر رو میتونم بذارم یا این تصویر رو و اینجا فونت رو میتونیم ویرایش بکنیم. خلاصه قابلیت‌های شخصی سازی زیادی داره و این بود از دبیان که من کاملا ازش راضیم. بسیار پایداره و واقعا هیچ مشکلی من توش ندیدم. در نهایت ممنونم که توی این نماوا هم همراه من بودید. اگه نماوا به نظرتون از کیفیت مطلوبی برخوردار بود خواهشمندم که بپسندیدش و خیلی خوشحال میشم اگه نظرتون درباره دبیان رو توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید. و در پایان اگه دوست داشتید میتونید توی کانال هم مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی خدایار و نگهدارتون.